آقا تازه پرتقاله، شیرین پرتقاله. يا علي يا علي يا علي یک کفان شویتزر به یک شویتزر به کافال بود همه نفر سفید یک اینجا رو دیده آقا 6 کیلو
چه کامپیچی ماشاءالله. بچه دریزه بخره قلب بود. کوچه خیار رسو خیار میتونی برو خودت بگیر دست رو باشه
داری دانستان